سلام همراهان گرامی، به شب داستان خوش اومدین. ممنون میشم منو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. بریم با هم به داستان این ویدیو گوش بدیم. مرد جوجه فروش. در زمان سابق گفته بودند که در اصفهان جوجه خروس را خوب میخرند. یک مردی می آید و 100 تا جوجه خروس می خرد و حرکت می کند به طرف اصفهان. موقعی که وارد اصفهان شد رفت و در گوشه‌ای منزل کرد. مردم اطراف او را گرفتند و گفتند که جوجه خروس ها را دانه چند می فروشی؟ گفت خودم خریدم دانه 2 تومان و می فروشم 3 تومان. مردم گفتن شنیده ای که اصفهان جوجه خروس خوب میخرند، اما نه به این قیمت. جوجه خروس دانه 15 قران است. مرد بیچاره تا 2 روز فروش نکرد. بعد از 2 روز یک زن بسیار دانایی آمد و پرسید جوجه خروس ها را دانه چند میفروشی؟ گفت دانه 3 تومان. زن که مقصودش این نبود که پول بدهد و از این مرد بیچاره جوجه خروس بگیرد، گفت خیلی خوب، بلند شو، همه جوجه خروس هایت را بردار و برویم خانه ما و پولش را هم بگیر. مرد بیچاره خوشحال شد و فکر کرد که حالا خوب شد. هر دو روانه شدند به طرف منزل زن. رسیدن جلوی یک مسجد که 2 تا در داشت. زن جوجه خروس ها را برداشت و به مرد گفت همینجا بنشین تا من پولش را برایت بیاورم. از این در داخل مسجد شد و از در دیگر رفت به طرف منزلش. در منزل 2 تا دختر داشت. حکایت مرد جوجه فروش را برای آنها گفت. دختر بزرگش گفت آن مرد جوجه فروش کجاست؟ مادر گفت پشت در مسجد که 2 تا در دارد نشسته و در انتظار من است که برایش پول ببرم. دختر گفت مادر میخوای من برم و لباسهاش رو از تنش در بیارم و بیام؟ مادرش گفت برو، انشاءالله زودتر از من بیایی. دختر آمد پشت در همان مسجد، دید که مرد نشسته و سر به زانوی غم فرو برده. گفت ای برادر، چرا سر به زانوی غم بردی؟ مرد بیچاره حکایت را برایش تعریف کرد. دختر خیلی دلسوزی کرد و گفت برادر حتما خرجی و پول هم نداری؟ گفت نه. دختر گفت من یک بچه دارم که مشربه را توی چاه انداخته، تو بیا اونو بیرون بیار و مزدت را بگیر و خرج کن. باز مرد صاف و ساده گول خورد و حرکت کرد تا آمد رسید لب چاهی که دختر نشان داد. لباسهایش را از تنش درآورد و رفت توی چاه. دختر هم لباسهای مرد را برداشت و رفت خانه. به مادرش گفت دیدی که من رفتم لباسهاش رو درآوردم؟ دختر کوچکتر هم گفت مادر اگر اجازه بدی من میرم و از هیکل لختش 1000 تومان پیدا میکنم و میارم. مادرش گفت برو، اگه چنین کاری کردی 1 درجه از من حق بازتری. دخترک حرکت کرد، آمد لب چاه، دید یک مرد غریبه لخت و عریان بر سر چاه نشسته. گفت برادر چرا لخت هستی؟ مرد بیچاره حکایت را گفت. دختر گفت اگر با من شرط کنی که من هر جا تو را بردم و هر چه از تو پرسیدم بگی آره، من میرم 1 دست لباس خیلی اعلی برات میارم. مرد گفت خیلی خوب. دختر رفت و 1 دست لباس خیلی اعلی آورد و داد به مرد. مرد جوجه فروش لباس را پوشید و حرکت کردند و رفتند توی بازار جلوی دکان زرگری. دختر به مرد جوجه فروش گفت فقط من از تو پرسیدم بگو آره. گفت خیلی خوب. دختر گفت آقای زرگر ما قدری طلالات لازم داریم. زرگر چون نگاهش به قیافه این مرد و زن افتاد گفت خانم دکان ما متعلق به شما دارد، هرچه بخواهید از خودتان است.
دختر رفت یک انگشتر گرانبها برداشت و به مرد گفت آقا این انگشتر را برداریم؟ مرد گفت آره. خلاصه دختر همینطور به قدر 1000 تومان طلا برداشت و نشان مرد داد و پرسید خوب است؟ مرد هم گفت آره. بعد دست در بغل کرد و گفت مثل اینکه پولهایم تو منزل مونده. آن وقت به زرگر گفت آقا پولهام تو منزل مونده، این آقا اینجا باشه تا من برم پولهام رو بردارم و برگردم. زرگر بیچاره که نمیدانست این دختر حقه باز است گفت اشکالی نداره، آقا شما اینجا هستید تا خانوم بروند و پول بیاورند. مرد هم به عادت خودش گفت آره. دختر هم طلاها را برداشت و حرکت کرد. رفت منزل و به مادرش گفت دیدی که از تن لختش چقدر طلا آوردم؟ به اندازه 1000 تومان. مادرش گفت احسنت به تو که دخترم هستی. القصه برویم سر وقت زرگر بیچاره که 2 ساعتی طول کشید دید کسی پیداش نشد. گفت آقا خانم دیر کردند. مرد گفت مگر نرفتم پول بیاورند؟ مرد گفت آره. زرگر دید نه خیر، آمدن خانم از حد گذشت و هرچه هم که از این مرد میپرسد به غیر از آره چیز دیگری نمیگوید. زرگر بیچاره فهمید که زن سرش کلاه گذاشته. بنا کرد سر و صدا کردن. اهل بازار جمع شدند و گفتند این مرد را ببر پیش حاکم. زرگر مرد جوجه فروش را برد پیش حاکم. حاکم چون از این موضوع با خبر شد گفت زن چطور شد؟ باز هم مرد گفت آره. حاکم پرسید مگر زن تو نبود؟ مرد گفت آره. حاکم دید نه خیر، هرچه میپرسد جواب آره است. پس حکم کرد مرد را بخوابانندش. مرد را خواباندند و بنا کرد او را شلاق زدند. مرد بیچاره فریاد زد نزنید، خدا لعنتش کند که بخواهد جوجه خروس بیاورد اصفهان بفروشد. حاکم گفت یعنی چه؟ مرد جوجه فروش حکایت را از اول تا به آخر باز گفت. آن وقت مرد جوجه فروش را آزاد کردند و گفتند برو، اما دیگه جوجه خروس به اصفهان نیار برای فروش. حکایت زیبای چاق و لاغر. داستانی جالب از گلستان سعدی درباره عاقبت پرخوری و تن‌پروری. زمان قدیم 2 درویش خراسانی با یکدیگر دوست بودند. آن 2 با هم چنان صمیمی بودند و مهربان که مردم میگفتند آن 2 دوست مثل 2 مغز بادام هستند و در یک پوست. یکی از این دوستان بسیار چاق بود و قوی و بسیار خوار و شکمو که مدام آرواره هایش می جنبید و دندانهایش می جوید. او از طعام سیری نداشت. درویش دیگر اما لاغر بود و ضعیف مثل نی قلیان. اگر دماغش را می گرفتی جانش در می رفت. طعام کم می خورد و بیشتر روزها کم اشتها بود و میلی به غذا نداشت. چیزی به عنوان چاشت می خورد و تا شب دیگر لب به غذا نمی زد. درویش چاق سیری نداشت و همیشه گرسنه بود و درویش لاغر انگار هیچ وقت گرسنه‌اش نمی شد و با 2-3 لقمه شکمش سیر می شد و خود را کنار می کشید. وقت کار نیز درویش لاغر تا می توانست از بدنش کار می کشید و درویش چاق تنبل بود و بسیار خواب. تا فرصتی گیر می آورد پلکایش را می بست و خورخورش شروع می شد. به تن‌پروری علاقه داشت و از آن لذت می برد.
از قضای روزگار روزی از روزها برای آن دو درویش سفر دور و درازی پیش آمد. بار سفر را بستند و سفرشان را آغاز کردند. پس از مدت‌ها که راه زیادی را طی کرده بودند، خسته و کوفته به دروازه شهری رسیدند. اتفاقاً بر در شهر به تهمت جاسوسی گرفتار آمدند. هر دو را به خانه‌ای کردند و در به گل برآوردند. آن دو در خانه‌ای که زندانشان بود ماندند، غمگین و خسته و گرسنه و تشنه. هیچ راهی هم برای فرار نبود. همه درها و پنجره‌های اتاق را با گل گرفته بودند. فقط روزنه کوچکی بر بام خانه بود که از آنجا نور و هوا داخل می‌شد. درویش‌های بیچاره حتی نمی‌دانستند به چه جرمی زندانی شدند. فقط جسته و گریخته از زبان یکی از مأموران شنیده بودند که گفته بود آن دو جاسوسند. درویش چاق در حالی که از گرسنگی دلضعفی گرفته بود و با دستش شکمش را میمالید گفت: آخر ما کجا و جاسوسی کجا؟ اصلاً جاسوس به چه کسانی میگویند؟ و درویش لاغر که خیلی تشنش بود و خسته و پاهایش بر اثر پیاده روی زیاد درد میکرد، در حالی که پاهایش را نرم نرم میمالید گفت: به تنها چیزی که ریخت و قیافه ما نمیخورد جاسوسی است. نمیدانم کدام احمقی گزارش داده که ما جاسوسیم. خدا عاقبتمان را به خیر کند. معلوم نیست از این گرفتاری رهایی خواهیم داشت یا نه. درویش چاق گفت: نه بابا، به زودی رهای ما می کند. ما که کاری نکردیم. گیرم که تهمت جاسوسی به ما بستند. وقتی تحقیق بکنند و بفهمند که بیگناهیم می آیند و آزاد ما می کنند و از ما عذرخواهی به عمل می آورند و راهی ما می کنند که برویم دنبال کار و زندگیمان. درویش لاغر گفت: به این سادگی ها هم که تو میگویی نیست. مگر قضیه آن روباه بیچاره را نشنیده ای که میدوید از ترس آن که او را به جای شترها بگیرند؟ درویش چاق گفت: نه، نشنیدم. حکایتش چگونه است؟ درویش لاغر گفت: حکایت است که روباه را دیدندش گریزان و بیخیشتن، افتان و خیزان. کسی گفتش چه آفت است که موجب چندین مخافت است؟ گفت: شنیدم که شتر را به سخره میگیرند. گفت: ای صفیه، شتر را به تو چه مناسبت است و تو را بدو چه مشابهت است؟ گفت: خاموش، که اگر حسودان به غرض گویند شتر است و گرفتار آیم، کرا غم تخلیص من دارد تا تفتیش حال من کنند و تا تریاق از عراق آورده شود مارگزیده مرده بود. درویش چاق خندید و گفت: حکایت جالبی است. راست میگویی، حق با توست. اگر دشمنان به غرض شهادت دهند که ما جاسوسیم، چه کسی ما را رهایی و خلاصی خواهد بخشید؟ درویش لاغر گفت: هیچ کس. نگرانی من هم از همین است. ما که تاکنون حتی به فکر جاسوسی هم نیفتاده بودیم، حال به تهمت جاسوسی گرفتار آمده ایم. وای به روزی که کار از تهمت بگذرد و آنها ثابت کنند که ما جاسوسیم. بیشک سرمان بالای دار خواهد رفت. ممکن است بعد از اعدام ما بفهمند که بیگناه بوده ایم، ولی چه فایده؟ ما که دیگر زنده نخواهیم شد. جداً که میترسم کار ما هم مثل کار همان روباه بشود که البته تا اندازه‌ای هم شده است. آن دو درویش بیچاره که واقعاً هم بیگناه بودند و بویی از جاسوسی نبرده بودند، در آن زندان تاریک
غمگین و ماتم زده ماندند. نمی‌دانستند چه کنند و چه نکنند و چگونه بیگناهی خودشان را ثابت کنند و چگونه از آن زندان تاریک به در آیند. هرچه بر دیوار می‌کوفتند و فریاد می‌زدند و کسی را می‌خواستند تا بیاید و به حرفهای آنها گوش فرا دهد، کسی نمی‌آمد. گویی همه شهر آن دو را فراموش کرده بودند. فریاد آنها به جایی نرسید. پس به ناچار تن به قضا دادند و ساکت ماندند و منتظر تا شاید فرجی بشود و از آن زندان رهایی یابند. برای آنکه یأس و ناامیدی آنها را از پای در نیاورد، امیدهای واهی به خود می‌دادند و می‌گفتند بالاخره آدمی بیگناه تا پای چوبه دار می‌رود، ولی بالای دار نمی‌رود و از این ستون به آن ستون فرج است. فردا را که دیده، شاید فردا همه چیز به نفع ما باشد. فردا روز دیگری است و خدا ما را یاری خواهد کرد و از این زندان نجاتمان خواهد داد. خداوند نمیگذارد که در دیار غربت بیگناهان را به دار آویزند. ما که جاسوس نیستیم، ما بیگناهیم. آن دو همه این حرفا را به یکدیگر میگفتند و کسی حرفهایشان را نمیشنید. میگفتند تا گذر زمان را حس نکنند. آنها زمان خلاصی را در رویایشان میدیدند. درویش لاغر میگفت اگر رهایی یابم چنان میروم که باد هم به گردم نرسد. پشت سرم را هم نگاه نمی کنم. حتی اگر کلاه هم در این شهر بیفتد بر نمیگردم تا برش دارم. و درویش چاق میگفت هرگز به این شهر بر نمیگردم. حتی اگر تمام خوردنی های جهان در این شهر باشد و رایگان هم بدهند، باز بر نمیگردم. 2 هفته گذشت و در این مدت آن دو دوست بیچاره در زندان بودند. بعد از 2 هفته معلوم شد که آن دو بیگناهند و در را گشودند. چاق را دیدند مرده و ضعیف جان به سلامت برده. مردم در این عجب ماندند. مردمی که در اطراف آن خانه اجتماع کرده بودند با یکدیگر حرف می‌زدند و در همه جا راجع به آن واقعه می‌گفتند. یکی می‌گفت این مرد ضعیف و لاغر که اگر دماغش را بگیری جانش در می‌رود، چگونه توانسته است گرسنگی را تاب بیاورد و زنده بماند. به آن بیچاره ها یک روز در میان تکه کوچکی نان خشک و چند چکه آب می‌دادند. هر کس بود در این 2 هفته از گرسنگی و تشنگی هلاک میشد. این مرد لاغر چگونه گرسنگی را تاب آورد و زنده مانده است. دیگری میگفت آن دیگری که آن همه چاق و قوی سالم بود چرا مرده است؟ به راستی که عجیب است و حیرت انگیز. درویش لاغر که زنده مانده بود در مرگ دوستش میگریست و به هیچ کدام از آن حرفهایی که در اطرافش میشنید توجهی نمیکرد. فقط به این میاندیشید که بالاخره دوستم با این تهمت ناروا جانش را از دست داد و حکایت روباه بر سرش آمد. حال که دانستند بیگناهیم چگونه میتوانند از او عذرخواهی کنند و چگونه میتوانند این جنایت خود را موجه نشان دهند. مردم اما همچنان درباره علت مردن چاق و زنده ماندن لاغر گفتگو می‌کردند و تنها موضوعی که کسی به آن فکر نمی‌کرد این بود که آن درویش چاق بیچاره بیگناه کشته شده است. حکیمی در آنجا بود. وقتی سخنان مردم را شنید پیش رفت و گفت خلاف این عجب بودی. آن یکی بسیار خوار بوده است. طاقت بینوایی نیاورد. به سختی هلاک شد. وین دیگر خویشتندار بوده است. لاجرم بر عادت خویش صبر کرد و به سلامت ماند. چو کم خوردن طبیعت شد کسی را، چو سختی پیشش آید سهل گیرد. وگر تن پرور است اندر فراخی،
چو تنگی ببیند از سختی بمیرد. خیلی ممنون که تا این لحظه همراه ما بودین. ممنون میشم منو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید. شبتون بخیر.